با عرض سلام و درود فراوان خدمت همه دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم که حال همگی خوب و عالی باشه. توی این ویدیو میخوایم در رابطه با یک استراتژی کاربردی دیگه به عنوان استراتژی نواحی رنج با هم دیگه همراه باشیم تا توی این ویدیو بهتون یاد بدم که زمانی که بازار به حالت رنج در میاد شما چیکار باید بکنید و چجوری میتونید از این استراتژی استفاده داشته باشید. اگر که کانال ما رو دنبال کرده باشید، توی آموزشی که داخل کانال قرار میدیم کانال های رنج رو آموزش دادیم که اگر نمیدونید کانال های رنج چی هستش میتونید از اون ویدیو استفاده بکنید و بعد از اون بیاید سر وقت این استراتژی کاربردی با من همراه باشید. خب نواحی رنج اول یه توضیحی در رابطش بدم. نواحی رنج نواحی هستن که قیمت هیچ حرکتی اونجا نداره و به اصطلاح میشه گفتش که یک عدم تعادل یک تعادل خاصی توی اون ناحیه وجود داره و قیمت نه سقف و کف بالاتری میزنه نه سقف و کف پایینتری میزنه. فرض کنید که ما یک روند صعودی داریم، به این صورت قیمت حرکت خودش رو به سمت بالا انجام داده و بعد از سقفی که مثلا ثبت کرده وارد یک فاز رنج شده به این صورت. خب همونطور که میبینید ما بعد از این روند رنجمون، این روند صعودیمون، یک روند رنج داریم. قیمت سقف و کف بالاتری نزده و عملا آخرین سقف و کفمون این دوتا هستش و تمام سقف و کف های بعدی که میبینید تو دل این سقف و کفه. زمانی که این اتفاق میفته خب خیلی از استراتژی ها کاربرد ندارن، یعنی اینکه اکثر استراتژی ها به این صورتن که شما باید داخل بازار و توی اون تایم فریمی که کار میکنید به این مسئله توجه کنید، یک روندی وجود داشته باشه. بر فرض مثال یک روند صعودی به سمت بالا داشته باشید، مثلا شما این ورا معامله میگیرید، یا یک روند نزولی به سمت پایین دارید که مثلا روی سقف‌ها وارد معامله میشید. اما نواحی رنج نواحی هستن که شما سقف و کف بالاتری رو نمیبینید و عملا قیمت داره نقدینگی میسازه برای ادامه حرکتش. توی ویدیوهای بعدیمون در رابطه با نقدینگی ها هم صحبت خواهم کرد و بهتون یاد میدم که چجوری نقدینگی ها رو شناسایی باید بکنید و ازشون کجاها استفاده میشه و اصلا چجوری استفاده میشه. برگردیم سر وقت موضوع اصلیمون که نواحی رنج بود. باید متوجه شده باشید که میبینید توی نواحی رنج ما یک ناحیه حمایتی و یک ناحیه مقاومتی استاتیک هم داریم که قیمت به این نواحی، یعنی به این ناحیه حمایتی و ناحیه مقاومتی استاتیکمون داره واکنش نشون میده. خب حالا اینجا رو چجوری معامله بکنیم؟ فرض کنید که شما یک ناحیه رنج دارید به این صورت، قیمت هم اینجاست. ما یک کف داریم، یک سقف داریم که سقفمون میشد محدوده مقاومتی، کفمون میشد ناحیه حمایتی. زمانی که قیمت به کف این ناحیه حمایتی برسه شما باید دنبال تریگر ورود باشید تا در جهت مخالفش، یعنی اگر داره میاد پایین در جهت مخالفش به سمت بالا یا اگر داره میره بالا در جهت مخالفش به سمت پایین معامله کنید. حالا این تاییدیه و این تریگر ورود چیه؟ اینجا دو تا گزینه پیش میاد، دو تا تاییدیه وجود داره که باید حواستون بهش باشه. تاییدیه اول روند قبلیه، یعنی اینکه قبل از اینکه بازار وارد فاز رنج بشه روند قبلیمون چی بوده؟ آیا داشته به سمت پایین نزول میکرده یا داشته به سمت بالا صعود میکرده که بعدش وارد فاز رنج شده؟ این نکته اول که حالا تاثیرش رو بهتون میگم. اگر که روند قبل از رنج ما صعودی باشه به این صورت، احتمال اینکه سقف ناحیه رنج به سمت بالا شکسته بشه و ادامه حرکت رو داشته باشیم زیاده. زمانی که روندمون
نزولی باشه به سمت پایین، احتمال اینکه کف ناحیه رنجمون به سمت پایین بشکنه و ادامه روند رو به سمت پایین داشته باشیم زیاده. این از این مسئله. تاییدیه دوم تاییدیه تریگر وروده. من اسمشو میذارم تریگر ورود. چرا؟ چون که توی ویدیو قبلی من بهتون آموزش دادم که چجوری باید با این تریگر ورود برخورد بکنید و چجوری ازش استفاده بکنید. تریگر ورود حالا مجدد توی این ویدیو هم خدمتتون میگم که اگر ویدیوی قبلی رو ندیدید که حتما توصیه میکنم ببینید، ازش راحت‌تر بتونید استفاده داشته باشید. تریگر ورود اصلا کاری نداره، فقط سر و کارمون با کندل هاست، با یکی دوتا کندلی که توی این نواحی ما میبینیم. حالا به چه صورت؟ زمانی که قیمت به کف ناحیه رنج ما رسید، الان منتظریم که به ما یک ورود بده برگرده به سمت بالا. فرض کنید مثلا تایم فریممون 4 ساعت است، چون الان روی 4 ساعت هستیم، همون 4 ساعته رو من مثال میزنم. کندل اول 4 ساعته‌ای که به ناحیه برخورد میکنه، اگر یک شادوی پایین داشته باشه و کندل حالت پینبار یا دوجی، توجه کنید، پینبار یا دوجی شکل باشه، اولین تاییدیه شماست. صبر میکنید تا کندل دوم اگر سقف این کندل ها رو با یک شادو به سمت پایین از بالا شکست، اینجا وارد معامله خرید میشید. یعنی چی؟ یعنی الان فرض میکنیم که قیمت ریزش کرده، یه پینبار اینجا ما دیدیم، کندل 4 ساعته بعدیمون سقف اون کندل رو به سمت بالا شکست، وارد معامله خرید میشیم. تا کجا؟ تا سقف ناحیه رنجمون. حالا ناحیه رنجمون میتونه کوچیک باشه، ناحیه رنجمون میتونه بزرگ باشه، بستگی به اون تایم فریممون داره. توصیه من اینه که از این استراتژی توی تایم فریم های یک ساعت، 15 دقیقه و 5 دقیقه استفاده کنید. روند اصلیمون، یعنی این گزینه یک، روند اصلیمون رو توی تایم فریم 4 ساعته دنبالش بگردید. یعنی مثلا میگید روند 4 ساعتم سعودیه، اوکی، تایم فریمم عوض میکنم روی 15 دقیقه. نواحی رنج اگر پیش اومد، از این استراتژی میام استفاده میکنم. بریم رو چارت. بریم روی چارت و با هم دیگه بررسی های لازم رو ما داشته باشیم. ببینید، فرض بگیریم که ما اینجا رو دارم براتون توضیح میدم. روندمون سعودیه، اوکی. قیمت اینجا وارد یه رنجی شده، میبینید یه سقف داریم، یه کف داریم. اگر که من این رو بکشم راحت تر متوجه میشید. تایم فریم رو بکنم 15 دقیقه. روند قبلیم تو 4 ساعت سعودی بود، اینجا وارد یک فاز رنج شدیم. توی همچین مثال هایی ما الان 2 تا رنج توی هم داریم. ببین مثال لایو بازار رو دارم براتون بررسی میکنم که با هر گونه حالا چالش هایی که توی بازار براتون اتفاق میفته شما آشنا بشید. یه ناحیه رنجمون اینجاست که من به این صورت رنگشو مثلا بذارم زرد، کم رنگ تر. یه ناحیه رنجمون هم این ناحیه بزرگ است که الان برای شما کشیدیم. خب اگر که توجه کنید، بذارید من رنگش یه ذره مثلا بکنم آبی. خب ناحیه رنج کوچیکتر ما این محدوده آبی است، بزرگتر این ناحیه خاکستری رنگمونه. گفتم روندمون الان مثلا قبلش نزول سعودی بوده، قیمت اومده داخل یک فاز رنج، به کف که رسید ما باید دنبال موقعیت برای
خرید باشیم، به سقف که رسید دنبال موقعیت برای فروش باشیم. الان ببینید قیمت اینجا وارد محدوده کف شده دیگه، یه بار اینجا برگشته، این بار دوم و بار سوم. خب کندل اولمون با شادوی به سمت پایینه، خب قابل قبوله. کندل بعدیمون یه شادوی پایین داشته، سقف این کندل رو شکسته. ما اینجا وارد معامله خرید میشیم. حد ضرر این زیر، تارگت سقف اون رنجی که داریم توش معامله میکنیم. ببینید اینجا یه بار قیمت اینجا برگشته، یه بار اینجا برگشته. خب اون سقف رو اگر در نظر بگیریم، ما اینجا یک معامله با ریوارد تقریبا 2 رو میتونیم داشته باشیم. قیمت تا بالا رفته، مثال واضح ببینید ما اینجا یک ناحیه داریم دیگه، ناحیه مقاومتی مونه. سقفمون قیمت بهش برخورد کرده، یک کندل برخوردیمون به صورت پینباره. کندل دوم 15 دقیقمون این کف رو که شکسته، وارد معامله فروش میشیم. حد ضرر پشت اون ناحیه یا کندل، تارگت کف قبلی، ریوارد 5. وقتی که میبینید این اتفاق افتاد و رنج شکست به سمت پایین، شما یا میتونید روی پولبکش دوباره یه معامله شورت بگیرید، یا میتونید ببینید صبر کنید، چون روند 4 ساعتتون شما سعودی بوده. خب میتونید صبر کنید ببینید قیمت تا کجا برمیگرده. قیمت از اینجا برگشته به سمت بالا و از اینجا هم دوباره به سمت پایین برگشته. دوباره وقتی اینجا وارد فاز رنج شده، رنج داخلیمون یه برگشتی داشته که شما روی اینجا دوباره میتونید یه معامله بکنید، چون کف رنجتون بوده. بعد از این پین بار که برخورد داشتیم، بعد از این شکست میتونید وارد معامله خرید بشید تا این بالا. میبینید که این سری رنجمون بزرگتر شده و تا این کف قیمت اومده، کف رنج بزرگتر. خب ما یه کندل تقریبا دوجی مانند داریم اینجا، کندل سبز دوجی داریم با یه شادوی پایین، این سقف رو شکسته. ما اینجا وارد معامله خرید میشیم. حد ضرر زیر این ناحیه، تارگت سقف قبلی. خب اینو اگر که ما بریم جلو میبینیم که دوباره تا سقف اون ناحیه قیمت به سمت بالا حرکت کرده و تارگت ما رو زده. ببینید اینجا تارگت ما خورد. پس نواحی که اینجوری 2 تا رنج داخل هم دارن، حواستون باشه که از این تکنیک استفاده کنید، یا اگر ناحیه کلا یک رنج ساده و یک رنج تو در تو نبود، میتونید از اون روشی که اولتر براتون مثال زدم از اون استفاده داشته باشید. همونطور که میبینید روند قبلیمون چون سعودی بوده، این ناحیه از سمت بالا شکسته میشه و ادامه حرکتمون هم به سمت بالا اتفاق میفته. پس حتما این استراتژی رو هم تمرین داشته باشید و از تریگر ورودی که بهتون آموزش دادم هم توی معاملات خودتون استفاده بکنید. امیدوارم که این آموزش مورد استفاده شما عزیزان و همراهان عزیز قرار گرفته باشه. موفق و مایت باشید. روز خوش.